امشب در 24 پوشش ویژه از نیویورک، آغاز 80مین نشست مجمع عمومی سازمان ملل. A pledge of full cooperation in exchange for the suspension of Iran's nuclear program. The regime's answer was to continue their... ترامپ با دفاع از حمله به مراکز هسته ایران گفته تهران بزرگترین حامی تروریسم در جهانه. هیچ سودی برای ما نداره، هیچ ضرری را هم از ما دفع نخواهد. دست رد رهبر جمهوری اسلامی به هر گونه مذاکره با آمریکا. علی خامنه‌ای گفته تهران از غنیسازی دست نمیکشه. و مذاکرات ایران و 3 کشور اروپایی در نیویورک برای جلوگیری از بازگشت تحریم‌ها. وزیر خارجه آلمان گفته شانس توافق بسیار ناچیزه. از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک، این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام به شما از نیویورک. 80مین نشست مجمع عمومی سازمان ملل، جایی که قراره رهبران جهان درباره بحران‌های جهانی سخنرانی کنند. در همین اولین ساعت شروع اجلاس، رئیس جمهوری آمریکا در سخنرانیش با اشاره به حملات اخیر به مراکز هسته ایران گفته بزرگترین حامی تروریسم در جهان به گفته او هیچ وقت نمیتونه سلاح اتمی داشته باشه. My position is very simple. The world's number one sponsor of terror. موضع من خیلی ساده است. حامی تروریسم شماره 1 جهان، بزرگترین حامی تروریسم در جهان، نمیتونه هرگز به سلاح‌های هسته‌ای دسترسی داشته باشه. برای همین بود که بلافاصله بعد از رسیدن به کاخ سفید نامه سخاوتمندانه‌ای به این به اصطلاح رهبر عظما فرستادم و گفتم که در ازای تعلیق برنامه هسته‌ای ایران به اونها کمک میکردیم. اما رژیم در ازای اون چه کار کرد؟ همسایه‌هاشو و تهدیدهای منافع آمریکا رو در منطقه تهدید کرد. کشورهایی که پیرامون ایران هستند. مریم رحمتی از داخل سازمان ملل متحد همینجا در نیویورک به ما پیوسته. مریم، همونطور که انتظار داشتیم، رئیس جمهوری آمریکا در سخنرانیش اینجا در مجمع عمومی نه تنها به ایران اشاره کرد، بلکه به حملاتی که به تأسیسات هسته‌ای این کشور آمریکا انجام داده. دقیقا همینطوره فرداد. مجمع عمومی ساعتی قبل آغاز شد. تا حالا سخنرانی‌های مهمی رو داشتیم و قرار این سخنرانی‌ها تا آخر هفته ادامه پیدا بکنن. اما در مورد سخنرانی ترامپ باید بگم که طولانی ترین و مهمترین سخنرانی رو داشت و میشه گفت که در بین رؤسای جمهوری آمریکا طولانی ترین سخنرانی رو در مجمع عمومی سازمان ملل داشته و همه چی از جای شروع شد که تلپرامپتر آقای ترامپ کار نکرد و او مجبور شد بخشی از سخنرانی خودش رو آف اسکریپت، یعنی خارج از متن از پیش نوشته شده انجام بده و کلی هم از سازمان ملل انتقاد بکنه. اگرچه قبلش کاخ سفید گفته بود که این مهمترین سخنرانی سیاسی ترامپ خواهد بود، اما باید بگم که خیلی بیشتر از اون چیزی که خیلی دونالد ترامپ هم از سازمان ملل انتقاد کرد، هم از اروپایی‌ها انتقاد کرد و هم به شدت به جمهوری اسلامی تازید. و در قسمت سخنرانیش در مورد ایران نکته قابل توجهی که وجود داره این هستش که همه انتظار داشتن که وقتی نوبت بخش سیاست خارجی سخنرانی ترامپ برسه حتما او با جنگ در اوکراین یا جنگ در غزه سخنرانیش رو شروع خواهد کرد در بخش سیاست خارجی. اما موضوع اول جمهوری اسلامی ایران بود. همونطور که شنیدید رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا جمهوری اسلامی رو حامی شماره 1 تروریسم در جهان خواند و او گفت که این رژیم هرگز نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه و مدعی شد که در دوره ریاست جمهوریش ظرفیت غنیسازی جمهوری اسلامی ایران رو از بین برده و بسیاری از فرماندهان نظامی جمهوری اسلامی حالا دیگه زنده نیستن. ترامپ خطاب به رهبران جهان گفت که کمی پس از ورودش به کاخ سفید نامه‌ای به کسی که رهبر معظم نامیده میشه فرستاده و پیشنهادی سخاوتمندانه داده در این مورد و گفته که همکاری کامل رو با جمهوری اسلامی انجام میده در ازای تعلیق برنامه هسته‌ای، ولی خامنه‌ای این پیشنهاد رو نپذیرفته و بعد به حملات 12 روزه و جزئیات حمله به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی از سوی آمریکا اشاره کرد و گفت این حملات بسیار موفقیت آمیز بوده و گفت برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو نابود کرده. در همین مورد بخشی از سخنان رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا رو در مجمع عمومی بشنوید.
Today, many of Iran's former military commanders, in fact, I can say... امروز خیلی از فرماندهان سابق نظامی ایران، تقریبا همه اونها دیگه زنده نیستن، مردن. 3 ماه پیش وقتی که عملیات چکش نیمه شب رو انجام دادیم، 7 بمب افکن B-2 آمریکا، هر کدومش 14 بمبی که هر کدومشون 30,000 تن وزنش بود، روی تأسیسات هسته ایران ریختن و اون رو کاملا نابود کردن. هیچ کشور دیگری در جهان نمیتونست چنین کاری بکنه. هیچ کشور دیگری تجهیزات لازم برای این عملیات رو داره. ما بهترین سلاح‌های جهان رو داریم. از استفاده از اونها خرسند نیستیم، اما کاری کردیم که برای 22 سال خیلی‌ها می‌خواستن که بکنیم. با نابودی قابلیت‌های غنیسازی هسته ایران، فوراً پایان جنگ موسوم 12 روز رو میانجیگری کردن بین اسرائیل و ایران و هر دو طرف توافق کردن که دیگه با هم دیگه نجنگن. سخنرانی‌های اول در سازمان ملل بسیار مهم هستند و فضای کلی این هفته رو تعیین می‌کنند و این سخن‌های تند و تیز دونالد ترامپ در مورد جمهوری اسلامی و برنامه هسته‌ایش میتونه فضای کلی رو در هفته آینده در مورد مذاکرات جمهوری اسلامی در سازمان ملل رو هم تعیین بکنه. می‌دونیم که همین الان مذاکراتی در جریان هست در مورد مکانیزم ماشه و اینکه جمهوری اسلامی مذاکره میکنه با 3 کشور اروپایی، بریتانیا، آلمان و فرانسه و همچنین مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا که امروز در همین ساختمان با هم دیدار کردن و قرار هست که فردا پزشکیان هم در مجمع عمومی سازمان ملل سخنرانی بکنه. با اون چه که ما از ترامپ شنیدیم و با اون چه که ما از رهبران اروپایی شنیدیم در بیانیه‌ای که صادر کردن، به نظر نمیرسه که این مذاکرات در مورد مکانیزم ماشه هم به جایی برسه و موضوع دیدار ترامپ و پزشکیان قبلا مطرح شده بود. به نظر میرسید که خیلی ایرانی‌ها جمهوری اسلامی علاقه داشت که با ترامپ دیدار بکنه پزشکیان، ولی به نظر نمیرسه که این اتفاق هم بیفته. قرار هست که دونالد ترامپ به زودی نیویورک رو ترک بکنه و برگرده به کاخ سفید و اونجا دیداری داشته باشه با رئیس جمهور ترکیه. به نظر نمیرسه که مذاکرات مکانیزم ماشه اینجا با این مدت زمان کمی که باقی مونده هم به جایی برسه، مگر اینکه معجزه‌ای بشه، معجزه دیپلماتیک و بخواد این مذاکرات به نتیجه برسه و جمهوری اسلامی از برگشت مکانیزم ماشه و تمامی تحریم‌های سازمان ملل علیه خودش جلوگیری بکنه. میدونیم که بعد از جلسه‌ای که عراقچی با کشورهای اروپایی داشت، این کشورها اعلام کردن که منتظر نتایج عملی از سوی تهران هستند، ولی با اون حرفایی که امروز ما از خود رهبر جمهوری اسلامی شنیدیم این چیز ممکن نخواهد بود و به نظر میرسه که امید چندانی باقی نمانده و ما تا آخر هفته شاهد برگشت تحریم‌های سازمان ملل علیه جمهوری اسلامی خواهیم بود. ممنونم از تو. همکارم مریم رحمتی از داخل سازمان ملل متحد اینجا در منهتن نیویورک. رئیس جمهوری آمریکا در بخش دیگری از صحبتاش گفت در 8 ماه گذشته 7 جنگ طولانی مدت در جهان از جمله جنگ ایران و اسرائیل رو به پایان رسونده. Likewise, in a period of just 7 months, I have ended 7 unendable. به همین ترتیب در یک مقطع تقریباً 7 ماهه 7 جنگ بی پایان رو که میگفتن پایانی براشون متصور نیست به پایان رسوندن. 2 تا از اونها 31 سال در جریان داشتن، یکی از اونها 36 سال بود که جریان داشت. 7 جنگ رو به پایان رسوندم و در همه موارد این جنگ ها هزاران هزار قربانی بر جای گذاشته بودند، از جمله کامبوج و تایلند، کوزوو و سربستان، کنگو و رواندا، جنگ بسیار بسیار شنی و خشونتبار، پاکستان و هند، اسرائیل و ایران، مصر و اتیوپی و ارمنستان و آذربایجان. هیچ رئیس جمهور یا نخست وزیری یا هیچ کشور دیگری میشه گفت که هرگز نتیجه حتی شبیه به این رو بهش نرسیده بوده و ما این کار رو ظرف 7 ماه کردیم. هیچ وقت چیزی مثل این اتفاق نیفتاده بود. خیلی افتخار میکنم به این نتیجه. 7 months. It's never happened before. There's never been anything like that. I'm very honored to have done it. همکارم بزرگمهر شرف‌الدین در استودیوی ما از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. بزرگمهر، میدونم که صحبت‌های رئیس جمهوری آمریکا رو گوش دادی، بخش قابل توجهش به بحران‌های خاورمیانه از جمله ایران پرداخت. چطور یافتی اون بخشی رو که در مورد ایران، تأسیسات هسته این کشور، جنگ 12 روزه و موارد دیگری در مورد جمهوری اسلامی گفت؟ آقای ترامپ در این سخنرانی سعی کردش یک
خلاصه‌ای از دستاوردهاش در 7 ماه گذشته ریاست جمهوریش بده، 7 ماه اول ریاست جمهوری، و مسئله ایران رو هم در همین زمینه مطرح کرد. آقای ترامپ گفتش که در این 7 ماه موفق شده 7 جنگ رو متوقف بکنه، از جمله جنگ ایران. البته اینو باید در راستای همون صحبت آقای ترامپ دید که همیشه معتقد به صلح از مسیر قدرت بوده. یعنی معتقده که یک بحران جهانی، یعنی ایران هسته‌ای رو موفق شده با حمله نظامی حل بکنه و اینکه تونسته جنگ ایران و اسرائیل رو متوقف بکنه با حمله نظامی آمریکا، اینو یکی از افتخارات خودش میدونه و معتقده که به خاطر همه این قراردادهای صلحی که در جهان در 7 ماه گذشته منعقد کرده باید نوبل صلح به اون اختصاص پیدا بکنه. البته آقای ترامپ در این سخنرانی خیلی مشخصا و به طعنه گفتش که میدونه که سازمان ملل، نهادهای حقوق بشری و بقیه نه تنها کمکی در این مسیر قراردادهای صلح نکردن بلکه مانع تراشی هم کردن. معتقد بودش که هدفش از این برنامه‌ها، حالا برنامه‌های نظامی حمله به ایران و قراردادهای صلحی که ایجاد کرده، نوبل صلح نیست. به نظرش میلیون‌ها جانی که تونسته نجات بده، زندگی هایی که نجات داده واسش ارزش اصلی و هدف اصلی بوده. طبیعتاً برای ما اون بخشی که در مورد ایران صحبت میکنه جذابتر هست، اما روح کلام او رو چطور یافتی در بخش دیگر حرفاش؟ من فکر میکنم که الان خب حمله ها به آقای ترامپ شروع شده. خیلی از رسانه ها میگن که آقای ترامپ این سخنرانی و از این سخنرانی استفاده کرد مثل یک کمپین تبلیغاتی و انتخاباتی برای ذکر دستاوردهای شخصی خودش. اما من فکر می‌کنم ماجرا از این فراتره. اگه سخنرانی آقای ترامپ رو با سخنرانی آخر آقای بایدن مقایسه بکنین، آقای بایدن در آخرین سخنرانیش در سازمان ملل اومد راجع به صلح جهانی صحبت کرد. گفت جهان الان دچار بحران‌های متعددیه، جنگ اوکراین، جنگ غزه، بحران گرم شدن کره زمین، و در یک سخنرانی بسیار احساسی سعی کردش که جهان رو متحد بکنه برای رویارویی با این خطرها. حتی به خطر هوش مصنوعی اشاره کرد، گفت ما باید همه متحد شیم برای مبارزه با این خطرها. اما آقای ترامپ برعکس یک رویکرد به نظر من پراگماتیستی، عملگرایانه اتخاذ کرد. در سخنرانی آقای ترامپ کسی بلند نشد که تشویقش بکنه، برخلاف بایدن که در سال گذشته 4 دفعه سخنرانیش متوقف شد که با تشویق حضار. آقای ترامپ خیلی رک و بی‌پرده شروع کرد به صحبت کردن و گفتش که برای من مهم نیستش که شما از حرف من خوشتون بیاد یا نه. معتقد بودش که حمله کرد به سیاست‌های بایدن، ولی گفتش که جهان در حال حاضر دچار 2 مشکل بزرگه. کشورهای آزاد به طور خاص دنیای غرب 2 مشکل بزرگ دارن به نظر آقای ترامپ. اول اینکه باید مرزهای بازشون رو ببندن. به بحران مهاجرت در اروپا اشاره کرد که الان تبدیل به یه بحران خیلی بزرگ شده، و همچنین به نظر آقای ترامپ دومین مشکلی که جهان آزاد باهاش مواجه هست سیاست‌های انرژی هست. مبارزه با گرم شدن کره زمین که گفتش که اینها سیاست‌های اشتباهی هستش که اروپا و دنیای غرب در پیش گرفته. با پیش گرفتن این سیاست‌ها تنها نتیجهش اینه که دنیای آزاد از کشورهایی که حالا خودکامه هستن مثل چین از اونها عقب خواهند افتاد. ممنونم از تو همکارم بزرگمهر شرف‌الدین در استودیوی ما در واشنگتن دی سی. پشت سر ما مجمع عمومی از ساعت پیش شروع شده. صحبت‌های آقای ترامپ رو شنیدید. فرصت کوتاهی داریم تا بریم به داخل مجمع عمومی سازمان ملل. نماینده اسلوونی داره صحبت میکنه. امروز سخنران‌های مهمی در مجمع صحبت کردن. 2 صحبت خواهند کرد. طبق معمول اول با برزیل شروع شد و دوم رئیس جمهوری آمریکا. امروز قطر هم صحبت خواهد کرد که باید ببینیم حرفای نماینده قطر چقدر اشاره خواهد داشت به
حملات اخیر اسرائیل به دوحه. فردا قرار هستش که مسعود پزشکیان رئیس جمهوری ایران در مجمع عمومی سازمان ملل صحبت بکنه. حدود ساعت 10:30 صبح به وقت محلی بود که هواپیمای او از تهران برخاست. گمان میکنم دیگه همین حالا ها باید به فرودگاه جان اف کندی نیویورک برسه. معمولا 12-13 ساعتی راه هست از تهران تا نیویورک. به محضی که برسه و تصاویرش به دستمون برسه برای شما پخش خواهیم کرد. اجازه بدید بخشی از صحبت‌های نماینده اسلوونی رو هم بشنویم. منافع همه ما. خانم رئیس جلسه، چطور میتونیم این رویه رو به مردم خودمون توضیح بدیم و مهمتر از همه به کودکانمون؟ آیا باید به اونها بگیم که این وضعیت نرمال جدیده که هر کی زور داره به هدفش میرسه، که کشورهای قوی‌تر هر چی که بخوام میتونن تصاحب کنن، که میتونن با مسئولیت آدمکشی کنن چون میتونن، که میتونن آلوده کنند، جنگ به راه بندازن، قانون بین‌الملل رو پایمال کنن صرفاً به این دلیل که میتونن؟ آیا ما میتونیم در چشم کودکانمون نگاه کنیم و بگیم این جهانی است که شما به ارث خواهید برد و کاری دربارش نمیتونیم بکنیم؟ با تصویب پیمان برای آینده که سال گذشته به تصویب رسید، باید حالا شرایط لازم رو برای پیاده شدن این تعهد فراهم کنیم. خب بخشی از صحبت‌های ناتاشا موسار رو میشنیدید، رئیس جمهوری اسلوونی در مجمع عمومی سازمان ملل متحد. بر اساس محدودیت‌هایی که دولت آمریکا بر هیئت ایرانی اینجا در نیویورک اعمال کرده، خرید بعضی کالاها در جریان حضور اعضای هیئت ایرانی در نیویورک مشروط به داشتن مجوزه. در همین حال اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال نشون میده دولت آمریکا تنها تعداد محدودی ویزا برای هیئت مقامات جمهوری اسلامی برای شرکت در 80مین نشست مجمع عمومی سازمان ملل صادر کرده. همکارم اردوان روزبه اینجا در روبروی سازمان ملل به ما پیوسته. مشخصه که تیم ایرانی این بار هم کوچکتر هست، هم محدودیت‌ها بیشتر. بدون شک، به خاطر اینکه در 2-3 سال گذشته به خصوص ما که کاملا از اینکه این تجربه رو داشتیم، گروهی که همراه هیئت ایرانی بودن، بخشی از اینها اساساً خبرنگارهای اطلاعاتی امنیتی بودن، در واقع بازجو خبرنگار بودن که تصاویرشون موجود بوده، و از طرف دیگه گروهی دیگر هم واقعا نیروهای امنیتی بودن. از جمله به خاطر داشته باشید سال گذشته مسئول حراست تربیت بدنی همراه اینها بود که در واقع اینا همه عناصر اطلاعاتی هستن که در قالب مسئولیت‌های مختلف عمل میکنن. از طرف دیگه خانواده‌های اینا دسته سوم و چهارم هم همراه بودن. به همین دلیل من نمی‌تونم دقیقاً بگم چقدر، ولی یادم میاد در 2 سال گذشته وقتی از تمام شدن اجلاس خارج می‌شدن، تقریباً میشه گفت 2 تا اتوبوس آدم بوده، یعنی بیش از 100 نفر آدم همراه این هیئت بودن. و نکته جالب‌تر این هم شاید ایراد دموکراسیه که شما می‌توانید بیایید اینجا و گرانترین لباس رو بخرید، از برندهای مختلف برید کاسکو 10 تا تلویزیون بخرید بدون اینکه پول بدید برای تکسش، برای مالیاتش، و بتونید از مرز رد بکنید، در حالی که مردم در ایران محروم از همه چیز هستن. نکته مبهم یه طرف اینه، نکته دیگر هم اینه که عملاً اینها انقدر احساس آزادی میکردن که پرخاشجویی میکردن به همکار خود ما. 2 سال پیش حمله کردن که عملاً ایران اینترنشنال من فکر میکنم نقش بسزایی در این محدودیت بازی کرده، راستش بدن اینکه نامنگاری هایی که ایران اینترنشنال داشت و طرح این موضوع که گروهی که اینجا هستن فقط یه گروه دیپلماتیک نیستن. حالا ما میدونیم محدودیت ها خیلی گسترده است، به نظر میرسه از ایران نباید زیر 10 نفر باید آمده باشن اینجا. ما مشخصا دقیق نداریم ولی مطمئنم که همچین عددی بیشتر نیست. محل هتلشون رو عوض کردن، پیش از این هتل میلینیوم بود که فاصله خیلی نزدیکی داشت، نزدیک به حدود 2 کیلومتر دورتر مستقر شدن، در یه مجموعه محاق کامل هستن، دیدارشون خیلی محدود هستش. و همچنین بر اساس اون چیزی که قوانین اوفک و چیزهای از این دست در مورد اینها داره اعمال میشه، اینا نمیتونن اجناس گران بخرن، از برندهای مشهور نمیتونن خرید بکنن. حتی من امروز یک خبری رو نگاه میکردم، برای خریدن یک خودنویس هم باید مجوز بگیرن برای اینکه این کارو بتونن بکنن. طبیعیه که این محدودیت باعث این خواهد شد که اون قدری هم که جمهوری اسلامی تاکنون فکر میکرد دست بازی داره برای اینکه بخواد از عناصر مختلف استفاده کنه، تهدید بکنه
رسانه‌های آزاد در کشوری مثل آمریکا تهدید بکنه و در عمل بدون اینکه مشکلی داشته باشه، حالا این بار با مشکلات بیشتری روبرو هستن و من فکر می‌کنم این پیام خیلی روشن و خوبی هستش که نشون میده جمهوری اسلامی نمیتونه در عین حال از دموکراسی استفاده بکنه، اما چیزی که از مردم خودش 47 سال محرومشون کرده همون دموکراسی هستش. ممنونم از تو. همکارم اردوان روزبه اینجا روبروی مقر سازمان ملل متحد در منهتن نیویورک. امید معماریان تحلیلگر سیاسی هم در مؤسسه دان از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، حتما صحبت‌های رهبر جمهوری اسلامی در تهران رو هم شنیدید که با فاصله کمی از صحبت‌های ترامپ اینجا در پشت سر ما در سازمان ملل بیان شد. واقعا اگر الان کسی پزشکیان باشه چه توجیهی داره، چه چیزی میتونه به دست بیاره در نیویورک وقتی رهبر جمهوری اسلامی خیلی علنا و خیلی قاطعانه گفته که نه تنها مذاکره با آمریکا فایده نداره بلکه ضرر هم داره؟ کاملا همینطور هست. در واقع در طی روزهای گذشته این باور رو رسانه‌های داخلی شکل داده بودن، برخی از مقامات جمهوری اسلامی، که این هفته مجمع عمومی سازمان ملل قرار هستش که هفته بسیار پرکاری باشه، قرار است هفته باشه که مذاکرات بسیار جدی درش برقرار خواهد بود و از این جهت خب خیلی امیدوار بودن که مثلا یک مفری باز بشه در خصوص این مکانیزم ماشه بازگشت تحریم‌های سازمان ملل. ولی صحبت‌های آقای خامنه‌ای اساساً نه تنها فقط این جلسات نیویورک رو در واقع به حاشیه میبره و اینکه حضور کارکرد حضور پزشکیان عراقچی رو زیر سوال میبره، بلکه اساساً رویکرد حکومت رو نسبت به وضعیتی درش داره تشریح کرد. آقای خامنه‌ای گفتش که مذاکره با آمریکا الان انجام نمیدیم، شاید 20 سال آینده انجام بدیم. یعنی گفتش که این حالهای اتفاق نخواهد افتاد و توضیح داد که چرا اتفاق نخواهد افتاد، به خاطر تهدیداتی که آمریکا ایجاد میکنه و اینکه هر کاری ایران میخواد بکنه الان توی این زمینه حکومت بخواد انجام بده، آمریکایی‌ها بهانه میگیرن و میخوان به هر حال دست پای حکومت رو ببندن. با این نقشه راهی که ترسیم کرد، اینکه آقای پزشکیان بخواد که در حال یک مسیری رو باز بکنه برای گفتگو با ایالات متحده که از شرط‌های اروپایی برای که مکانیزم ماشه عقب بندازن، 6 عقب بندازن، یا اینکه بخواد وعده و وعید بده، قصد همکاری داشته باشن در حوزه‌های مختلف با ایالات متحده یا جای دیگه، اینها همه اینا در محاق میره. به نظر من امروز با اینکه آقای ترامپ در سازمان ملل سخنرانی کرد و به هر حال سخنرانی مهمی بود، ایشون مطالب بسیار مهمی رو مطرح کردن، ولی خب در خصوص مسئله ایران سخنرانی اصلی رو خامنه‌ای کرد در تهران و آب پاکی رو ریخت دست بسیاری از کسانی که فکر می‌کنن که به هر حال میشه همچنان مکانیزم ماشه رو عقب انداخت، با تحریم‌ها به هر حال مقابله کرد و مسیرهایی رو باز کرد برای مذاکره. این محدودیت‌هایی که اعمال کردن رو چطور می‌بینید؟ چون به هر حال مقامات جمهوری اسلامی در این سالهای گذشته به خصوص از زمانی که رسانه‌های فارسی زبان بیشتر اونها رو رصد کردن، دیدیم دیگه میرن در این فروشگاه‌های مثل کاسکو و جای دیگر وسایل میخرن، اما مثلا سلاح که نمیخرن، تلویزیون میخرن، مایکروویو میخرن، بعضی اوقات هم واقعا اجناسی میخرن که ظاهرش رو نگاه میکنی سوال پیش میاد که مثلا یه چیزی 40-50 دلاری چرا اینجا دارن میخرن میبرن تهران. ولی فارغ از این که چه چیزی دارن میخرن، این محدودیت‌ها به نظرتون چه معنایی داره، چه تأثیری داره، چقدر واقعا میتونه تاثیرگذار باشه برای جمهوری اسلامی؟ وقتی در مورد فشار حداکثری صحبت می‌کنیم، ما می‌بینیم که هر روز جبهه‌های جدیدی در خصوص فشار حداکثری باز میشه. قطعاً همونطور که شما گفتین، این که چند تا جنس بخرم یا مثلا تلویزیون بخرن یا هر چیز دیگه بخوام بخرن، اولا ممکنه که همونا تو تهران و دبی و جای دیگه باشه، ولی اون چیزی که داره اتفاق میفته این هستش که مقامات دولت آمریکا دارن دست روی شکافی میذارن که به هر حال در داخل کشور موضوعیت داره. سال‌هاست که مردم ایران نسبت به چنین تحرکاتی، نسبت به چنین سفرهای حساس هستن، این که مردم در سختی باشن، تحریم داشته باشن، بسیاری از کارگران، معلمان با مشکل مواجه باشن، کارگرها در اعتصاب باشن، بعد اون موقع برخی از مسئولین جمهوری اسلامی بیان در خیابان‌های یا خانواده‌هاشون در خیابان‌های نیویورک بیان و راه برن، قدم بزنن، خرید بکنن. خب این بسیاری رو قطعاً ناراحت می‌کرده. سالها بحث محافل مختلف بوده. بنابراین دولت آمریکا الان روی این موضوعی که افکار عمومیش حساس هست واکنش نشون داده، قشنگ کاملا برجسته‌اش کرده، بزرگ کرده، در خبرهای از روزنامه نیویورک تایمز امروز گرفته تا بسیاری از رسانه‌های محلی بهش اشاره کردن و اون حالتی که ایجاد میکنه حقیقتش اولا
بررسی کردن این موضوع هست با توجه به افکار عمومی داخل کشور و مسئله تحقیر تیم هیئت دیپلماتیک ایران هست با توجه به اینکه خب به هر حال همه میدونن که کاستکو اینا یک فروشگاهی بسیار ارزان قیمتی هستن و این تحقیر مقامات جمهوری اسلامی از هیئت امر هست. دوم اینکه نشون بدن بهشون که دیگه هر سال که میخوان بیان آمریکا این شرایط رو براشون سخت‌تر خواهند کرد، اینجوری ترغیبشون کنن که نیان، یعنی در کنار اینکه ویزای کمتری صادر میکنن ترغیبشون کنن که نیان. بنابراین در مجموع میتونم که عوامل متعددی بوده از فشار افکار عمومی، تحقیر هیئت دیپلماتیک و ترغیب کردنشون به سفر نکردن با آمریکا تا زمانی که فشار حداکثری ادامه داره. ممنونم از شما. ممنونم. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت میشیگان با ما. بیننده ویژه برنامه 24 هستید از نیویورک برای پوشش اخبار مربوط به 80مین مجمع عمومی سازمان ملل متحد. رویترز میگه عباس عراقچی و نمایندگان ترویکای اروپایی شامل بریتانیا، فرانسه و آلمان در نیویورک مذاکراتی فوری برای جلوگیری از بازگشت تحریم‌های سازمان ملل آغاز کردند. اما وزیر خارجه آلمان تاکید داره شانس رسیدن به توافق بسیار ناچیزه. ساعتی پیش هم رهبر جمهوری اسلامی گفت مذاکره با آمریکا در شرایط فعلی هیچ سودی نداره. در وضع کنونی مذاکره با دولت آمریکا اولا هیچ کمکی به منافع ملی ما نمیکنه، هیچ سودی برای ما نداره، هیچ ضرری را هم از ما دفع نخواهد کرد. اولا این یعنی کاری است بدون سود، بدون اینکه برای کشور فایده ای داشته باشه، بدون اینکه ضرری رو دفع کنه. همکارم سمیرا قرایی هم اینجا در روبروی مقر سازمان ملل متحد در نیویورک به ما پیوسته. تقریبا به قول معروف آب پاکی رو ریخته رو دست مقامات جمهوری اسلامی. نه تنها میگه مذاکره فایده نداره بلکه ضرر هم داره. شاید یکی از تندترین سخنرانی‌هاش بوده در مقابل مذاکرات دیپلماتیک با طرف‌های غربی. هم تند بود، هم خیلی شفاف، خیلی صریح، یعنی جایی برای ابهام و حالا تفسیر کنیم، تعبیر کنیم منظورش چه هست باقی نگذاشت و زمانی همین صحبت‌ها انجام شد که هواپیمای پزشکیان روی هوا بود، یعنی نگذاشت که پزشکیان پاش رو بگذاره در نیویورک. میرسه فکر می‌کنم تا هول و هوش 20 دقیقه نیم ساعت دیگه آقای پزشکیان هواپیماش اینجا زمین مینشینه. وقتی هواپیما روی در آسمانه، علی خامنه‌ای روی زمین میگه که ما مذاکره نخواهیم کرد، مذاکره نه جلوی ضرر رو خواهد گرفت و نه نفعی برای ما خواهد داشت. یک تقسیم بندی داره انجام میده و میگه که در داخل ایران برخی هستند که میگن که خب مذاکره با ایالات متحده برای ما مضر، مذاکره با ایالات متحده برای ما مفید و سودمند هست و جواب اینها رو داره میگه نه تنها منفعتی نداره، نه تنها سودی رو نصیب ما نخواهد کرد، اما این گونه نیست که خنثی هم باشه، بلکه ضررهایی که ما الان داریم رو اینها رو برطرف نخواهد کرد. خیلی روشن راجع به مذاکره داره میگه که برای ما این ضرر محض خواهد بود، ضرر اندر ضرر خواهد بود. راجع به غنیسازی خیلی ساده صحبت میکنه، میگه غنیسازی رو ادامه خواهیم داد. میدونیم اینجا چقدر مسئله است بحث غنیسازی. همین روزهایی که ما الان در نیویورک هستیم، همین صبح امروز ساعت 10 به وقت ما اینجا در نیویورک آقای عراقچی با 3 وزیر خارجه اروپایی نشسته. بحث غنیسازی است که باید جمع بشه. آقای ترامپ در سخنرانی خودش چی میگه؟ میگه ما اجازه نمیدیم که جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه. این دستیابی به سلاح هسته‌ای در دیکشنری آقای ترامپ یعنی که غنیسازی نمیتونی بکنی. چند ساعت واقعا نمیدونم به ساعت رسید یا نه که سخنرانی علی خامنه‌ای انجام شد، گفت ما به روشنی گفت ما غنیسازی رو ادامه خواهیم داد. خیلی اتفاقا انگار که پینگ پونگ جالبی بود بین علی خامنه‌ای و ترامپ که شاید بدون برنامه‌ریزی، قطعاً بدون برنامه‌ریزی اتفاق افتاد. در بخش‌های دیگه از صحبتاش میگه که این مذاکره برای ما یعنی چی و چرا نمیخوایم اون رو انجام بدیم. بریم اون بخش‌ها رو بشنویم با هم. کرده که مذاکره ای رو قبول داره، میخواهد مذاکره ای بکند که نتیجه اون مذاکره تعطیل شدن فعالیت‌های هسته‌ای و غنیسازی در کشور ایران باشه. یعنی بنشینیم پشت میز مذاکره با آمریکا و نتیجه گفتگوهایی که با اونها خواهیم کرد این باشه که او حرفی باشه که او گفته باید انجام بگیره. این که دیگه مذاکره نیست، این دیکته است.
فرداد، پس یک بحث غنی‌سازی است که میگه ما ادامه خواهیم داد، برای ما یک معنای بسیار روشنی داره. زحمت کشیدن، علمش رو به دست آوردن، با بمباران از بین نمیره. بحث دیگر بحث مذاکره است که میگه یه جا میگه به روشنی راجع به غنی‌سازی هسته‌ای که به هیچ عنوان و شاید راجع به مسائل دیگر، یعنی بحث‌های دیگر هم مطرح میکنه که راجع به اینها با آمریکا صحبت نخواهیم کرد. به موشکی اشاره میکنه. ما چند ساعت پیش صحبت‌های علی لاریجانی رو هم داشتیم که میگفت از ما خواستن که زیر 500 کیلومتر بکنیم برد موشکامون رو. باز علی خامنه‌ای آمد گفت که معاون آقای ترامپ چنین صحبتی رو گفته که موشک دور برد نداشته باشید، میان برد نداشته باشید، کوتاه برد هم نداشته باشید. باز یک مقدار جزئی با حرفای لاریجانی مغایر هست. خیلی روشن نیست که دقیقاً کشورهای اروپایی یا آمریکا در بحث موشکی چه خواستند، ولی در ادامهش میگه اینها یعنی چی؟ یعنی که وقتی آمدن ما رو زدند، ما سری قبل رفتیم العدید در قطر رو زدیم، این چیزی که اینا از ما میخوان، یعنی که دفعه بعد که ما رو زدن ما دیگه نتونیم بریم العدید رو بزنیم، به خاطر اینکه موشک رو میخوان از ما بگیرن. برگردیم به ابتدای سخن. صحبت‌ها بسیار روشنه، جای هیچ حدس و گمان زنی باقی نگذاشته. مصادف هست با سفری که داره انجام میشه در آخرین ساعات، آخرین روزهایی که جمهوری اسلامی فرصت دیپلماسی داره که بتونه به یک نتیجه‌ای برسه. کشورهای اروپایی اصرار دارند که شما باید برنامه غنی‌سازی رو بگذارید کنار و با ایالات متحده حرف بزنید. علی خامنه‌ای همون زمان میاد میگه ما با آمریکا حرفی نداریم، مذاکره برای ما تسلیمه، میخوان همه چیز رو از ما بگیرن. خیلی روشن داریم میبینیم که در واقع تقابلی داره صورت میگیره که واقعا حل این تقابل میتونه بسیار دشوار باشه در شرایطی که ما 3-4 روز دیگه شاهد بازگشت تحریم‌های حداکثری خواهیم بود. دیدارهایی هم که عراقچی انجام داد، امروز نشست با 3 وزیر، دیروز نشست با گروسی، بعیده که به نتیجه‌ای رسیده باشه. آلمانی‌ها میگن که فرصت واقعا زمانی نمانده و شانس انجام هر گونه صحبت موفقیت آمیز هم ناچیز. خود عراقچی هم میگه حالا می‌خوایم با طرفین صحبت‌ها رو ادامه بدیم. این حرف آلمانی‌ها جالبه، چون یادت باشه چند روز پیش فرانسوی هم گفتن که عراقچی پیشنهادات معقولی ارائه داده ولی به نظر نمیرسه که تهران موافق باشه. اگر تا چند روز پیش حدس و گمان بود، فکر می‌کنم حرفای امروز خامنه‌ای دیگه کاملا روشن کرده که در دو دنیای موازی دارن طی مسیر میکنن. درسته، این تقابل بین خواسته‌های کشورهای اروپایی با خواسته علی خامنه‌ای خیلی واضحه، یعنی واقعا دقیقاً شاخ به شاخ، لغت به لغت با هم مسئله دارن. یعنی یکی از خواسته‌های کشورهای اروپایی اینه که ایران بره بشینه با آمریکا صحبت بکنه، مذاکره هم مستقیم باشه. علی خامنه‌ای میگه ما چنین کاری رو نخواهیم کرد. پیشتر هم بارها راجع به مذاکره مستقیم و غیر مستقیم همه اینها صحبت کرده بود، ولی الان چرا حرف علی خامنه‌ای مهمتره؟ به خاطر اینکه ما در یک هفته‌ای هستیم که در این هفته بسیاری از کسانی که رصد میکنن وضعیت جمهوری اسلامی و بحث هسته‌ای رو معتقد بودن که اگر قراره که جلوی هر اتفاقی نظیر برگشتن تحریم‌ها که اتفاق بسیار کلان، بزرگ، تعیین کننده و تاریخی هست، اگر قرار جلوی اون گرفته بشه همین هفته است. و اول مهر علی خامنه‌ای اولین روز برگزاری سخنرانی‌های مجمع عمومی میاد میشینه، زمانی که هواپیمای پزشکیان در آسمانه، میگه این کارو نخواهیم کرد. دیگه از این روشن‌تر معلوم نیست که با چه زبانی میشه گفت که علی خامنه‌ای دنبال چه هست و جمهوری اسلامی دنبال چه چیزهایی هست. نکته دیگر این هست که بحثی که اروپایی‌ها با جمهوری اسلامی مطرح می‌کنن، خواسته‌هایی که گذاشتن به جز بحث مذاکره، باز هم در موارد دیگر به سرانجامی نخواهد رسید. آقای گروسی باز برای نمایش حسنیت امروز میگه که بازرس ما آماده، حاضر، حی و حاضر هست. به محض اینکه توافقی بشه ما مینها رو خواهیم فرستاد به ایران، که می‌بینیم اون هم واقعا منوط به اینه که در این چند روز چه بگذره. ولی علی خامنه‌ای آمد در تهران جلوی تلویزیون نشست و نمیدونم چقدر واقعا ممکنه هماهنگ شده بوده نبوده. آیا این حرفا اصلا یک سیگنال به تیم پزشکیان بوده یا نه؟ اینها واقعا بر ما روشن نیست، ولی چنین شبهاتی رو میتونه ایجاد بکنه که سیگنال اینه که اونجا میرید میخواین هر کی رو ببینید، هر حرفی بزنید، نه من با آمریکا مذاکره میکنم نه از غنی‌سازی کوتاه میام. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرار اینجا در مجمع عمومی سازمان ملل متحد در منهتن نیویورک. آرام حسامی استاد علوم سیاسی در کالج مونتگومری هم از مریلند به ما پیوسته. آقای حسامی، آیا حرفای خامنه‌ای هیچ شانسی، هیچ فرصتی، هیچ احتمالی برای یک راه حل دیپلماتیک به نظرتون باز گذاشته یا دیگه داریم میریم به سمت یک رویارویی کامل دیگر؟
خب این حرفا تازه نیست که شما بارها و سالهاست، شاید باعث بگم دهه هاست که این صحبت ها میشه مذاکره با آمریکا درست نیست، صلاح نیست و چیزی آیدتون نمیشه و اگر از یه در رو بستیدوشون از یه در دیگه وارد میشن. اینا تازگی نداره. اما یک مسئله مهم اینجا از بعد از 7 اکتبر 2 سال پیش یا بعد از حمله 12 روزه اسرائیل و اتفاقایی که افتاده در دنیا، یک در واقع همین صحبت‌های قدیمی یه جنبه دیگه پیدا میکنه، این که شاید بیت ضعیف شده بود یا عناصری در بین جمهوری اسلامی و خود بیت بودن که طرفدار راه حلی برای مسائل اقتصادی و امنیتی ایران داشتن که منجر به یک معامله‌ای بشه یا یک سازشی بشه. الان معلومه که در واقع موضع خامنه‌ای خودش عوض نشده. اما من یه نکته اینجا بگم، اینکه با آمریکا مذاکره نمی‌کنیم به این معنا نیست که نمی‌خوایم با اروپا یا با آژانس مذاکره نکنیم. این به این معنی نیست که مسائل حل شده یا ما اصلا دنبال مذاکره نیستیم. اگر اینجوری بود نه عراقچی اومده بود نیویورک نه پزشکیان. بنابراین خود اینم میتونه جزء در واقع بازی به اصطلاح تقاضای حداکثری یا حداقلی باشه، یا در واقع یک مستمسک یا یک اسلحه وپنی به دست پزشکیان عراقچی بده که یک جایی برای سازش باشه. اینم من اینجوری میتونم ببینم که این راه رو نمیبنده. یه چیز دیگه هم اضافه کنم بعد مطمئنم شما میگید حرفاش همیشه اینطوری بوده، ولی در گذشته بالاخره یک دریچه، یک راهکاری، یک کریدور کوچکی رو باز میذاشت، میگفتش که مثلا من به نظرم موافق نیستم یا شاید به نتیجه نرسه ولی حالا برید تلاشتون رو بکنید. به قول همکارم سمیرا این دفعه خیلی صریح و واضح دیگه رهبر جمهوری اسلامی داره میگه نه غنیسازی رو کنار میذاریم، نه برنامه موشکی رو کنار میذاریم، نه اصلا با آمریکایی‌ها مذاکره میکنیم. یعنی چه چیزی رو باز گذاشته به نظر شما که دیپلماتاش بتونن اینجا در نیویورک یا هر جای دیگری در شرایطی که یک هفته دیگه مکانیزم ماشه به طور کامل فعال میشه راهکاری دیپلماتیک پیدا کنن؟ خب این حرفا به خاطر که اون راه رو امتحان کردن، روحانی و ظریف سعی کردن. ترامپ از برجام اومد بیرون. یعنی این در واقع تفاوت اینه که این امتحانا رو آمریکا داده، یا این بی‌اعتمادی که به آمریکا هست، یا اینکه میگه قلدرانه میخوان با ما مذاکره کنن، دیکته کنن، نه مذاکره. خب حرف درستیه که این غنیسازی نکنید، این حرف درستیه که یا مثلا موشک هاتون رو محدود میکنیم. خب این همون دیکته کردنه. اما من بحثم اینه که وقتی میگه با آمریکا جواب نمیده و دردی ازمون دوا نمیکنه، دو حالت داره، یا اینکه داره در باز می‌ذاره که با اروپا یا با آژانس میشه این صحبت کرد و مذاکره کرد به نتیجه رسید، و دوم اینم هست که شاید در واقع یک سازوکاری برای سازوکار ماشه و دور زدن تحریم ها با چین و روسیه مد نظر داره که اینقدر محکم صحبت میکنه. ولی من دلیلی که میگم اگر قرار بود در مذاکره رو باز نذاره، عراقچی و پزشکیان نیویورک نمیمدن. بنابراین مسئله مذاکره با آمریکا و مستقیم رو از مذاکره با آژانس و اروپا یا در واقع با کشورهای دیگه میتونیم جدا کنیم. اروپایی ها هم آخه خیلی ابراز امیدواری نمی‌کنن. دیدید حرفای فرانسوی‌ها رو که گفتن خیلی خب حرفای عراقچی خوبه ولی به نظر نمیرسه که تهران با او هماهنگ باشه. امروز هم که وزیر خارجه آلمان میگه شانس بسیار کمه. بله خب اینا امتحان خودشون هم دادن، یعنی وقت کشی و وقت تلف کردن و وقت خریدن و در واقع اینا هم جز دیپلماسی ایران بوده و هست و هر هناشون رنگی نداره تا موقعی که ملموس بیاد روی میز. مسائل زیاد عوض نشده. حالا اینکه غنیسازی 0% باشه یا اینکه موشک‌ها، این خودش به نظر من اینا مباحث مذاکره است، یعنی در واقع مطالبات حداکثری و مطالبات حداقلی و مطالباتی که میشه در واقع ماساژش داد یا انجام داد. من اینو اینجوری میبینم و البته درست میگن تا حالا که توافقی نشده، توافقایی هم که شده هم از نظر روح توافق هم متن توافق از هر دو طرف
نقض شده. بنابراین هیچ کدومشون وجهی ندارن. من فکر نمی‌کنم ترامپ هم وجهی داشته باشه که یه قولی بده و یه چیزی بگه که در واقع بعد ممکنه پاش وای نسه. اینم واقعیتیه. ممنونم از شما. آرام اسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ما. سرویس مخفی آمریکا یک شبکه گسترده از دستگاه‌های الکترونیکی رو در نیویورک کشف کرده که میتونستن برج‌های مخابراتی رو مختل و تماس‌های اضطراری رو مسدود کنن. این کشف درست پیش از ورود رهبران جهان به منهتن برای مجمع عمومی سازمان ملل انجام شد. شبکه‌ای که سرویس مخفی کشف کرده شامل بیش از 300 سرور و 100,000 سیم کارت فعال در مناطقی در 35 مایلی مقر سازمان ملل متحد بوده. همکارم کیان امانی نزدیک محل اقامت هیئت ایرانی در نیویورک با ماست. کیان، بیشتر به ما در این باره بگو و همونطور که دارم رصد میکنم به نظرم دیگه احتمالاً تا 10-15 دقیقه دیگه هواپیمای پزشکیان باید به زمین بشینه. فرزاد، من یه اشاره کوتاهی بکنم. هواپیماش به زودی به زمین خواهد نشست و به اینجا، به این هتل پشت سر من لاکچری کالکشن خواهند اومد. من تقریبا نیم ساعت پیش درست ابتدای برنامه تو داشتم چک کردم، 3 تا از همراهاشون که احتمالاً در نیویورک مستقر هستن اینجا دیدمشون و به سمت سر خیابون حرکت کردم. حدس میزنم که 1 ساعت و ربع دیگه پزشکیان و همراهانش هم وارد این هتل بشن. البته احتمالاً از در پشت هتل داشتن چک می‌کردن، دیدن که اونجا خیلی گیت‌های امنیتی گذاشتن، نیرو گذاشتن و برای حاشیه کمتر احتمالاً از در پشتی وارد خواهد شد. اما برگردم به سوال. ساعتی پیش بود که مقامات در نیویورک اعلام کردن یک شبکه گسترده که میتونسته اختلال عظیمی همزمان با مجمع سازمان ملل در نیویورک ایجاد بکنه رو کشف کردن. این شبکه همونطور که گفتی 100 سرور داشته، 100 سروری که خودشون میزبان صدها هزار سیم کارت یا حداقل 10,000 هزار سیم کارت بودن برای ایجاد اختلال در شبکه تلفن همراه در نیویورک که میتونه سرتاسر نیویورک رو پوشش بده. فقط برای اینکه خیلی تصویریش کنم برای بیننده ها میتونم بگم اگر که این توطئه کشف نمیشد، همین الان این برنامه اجرا نمیشد، همین الان امکان تماس تلفنی من و شما وجود نداشتش و میتونست بکن چه اختلالی، چه اتفاقی میتونست به وجود بیاره در یک شهری که چند 10 میلیون نفر توش دارن جمعیت زندگی میکنن. تمام رهبرهای دنیا تقریبا اومدن 1 هفته اینجا خواهند بود. چه تهدیدات امنیتی رو میتونه در پی خودش داشته باشه. اون چیزی که پلیس مقیاسی که براش در نظر گرفته از این خرابکاری این هست که بیش از اون آشفتگی که در شهر نیویورک در زمان حملات 11 سپتامبر به وجود اومده بود در این شهر میتونست حتی فراتر از اون باشه و بتونه علاوه بر قطع کردن ارتباط تک تک شهروندان در این شهر حتی تماس‌های اضطراری مثل 911 که شماره اضطراری پلیس هست، شماره نیست اقدامات فوریتی، اون رو هم حتی میتونست قطع بکنه. علاوه بر این که میتونست ارتباطات رو در اینجا قطع بکنه، میتونست یک شبکه ارتباطی عظیمی برای اون افرادی که قصد این کار رو داشتن ایجاد بکنه که دقیقه‌ای، اینو یادمون باشه، دقیقه‌ای میتونسته 30 میلیون مسیج بفرسته. یعنی تلفن شما قطع هست، شما امکان تماس نداری، میتونی که فقط در واقع پیام‌های اونا رو در نظر بگیری. یک خرابکاری عظیمی بوده. مقامات حدس میزنن دولتی کار اشخاص نیستش با این حجم بزرگ و دارن پیگیری میکنن که ببینن چه. برمیگردم. ممنونم از تو همکارم کیان امانی نزدیک محل اقامت هیئت ایرانی در نیویورک که احتمالاً تا ساعتی دیگر به اونجا خواهند آمد. ممنونم از همراهیتون با روز اول پوشش ویژه ما اینجا در مقر سازمان ملل متحد. برنامه رو با تصاویر زنده از داخل مجمع عمومی به پایان میبریم، جایی که قاسم جمعه توقایف رئیس جمهوری قزاقستان داره صحبت میکنه. ممنونم از همراهیتون. فردا دوباره اینجا در نیویورک از 80مین مجمع عمومی سازمان ملل متحد و سخنرانی مسعود پزشکیان با شما خواهیم بود.